سروده‌ای به نام خرابات. ساغر مهر خرابات بگفت زندگی نکته اسرار دلارام لیک پرچین شکن همچو آینه یک قلب زلال و به زیبایی یک عشق محال. بر همین اصل بگفت که بیا مرد مروت که شدی نیک سرشت. باده خلص یاران طریقت تو بنوش و بشو سایه الطاف نیاز دل ما. من در اندیشه خود غرق شدم و بگفتم ساغر، پس اگر چشم حیات دل خوبان همه زیبا بودند، پس چرا بد شکلی، پس چرا بد ذاتی؟ پس چرا بد شکلی، پس چرا بد ذاتی همه را تدبیر است؟ پس چرا خانه متروک مرا با دلی همچون سنگ در غباری مغبون همچو یک صاعقه خشمگین در دمی سرد به آتش بکشید؟ ساغر پیر خرابات بخندید و بگفت زندگی آب روانی است، روان خواهد رفت. لیک زنهار زدم تو الهه ای شرقی تن خسته شهر، تو بخوان شور دلت از پس راه دل خود و دیگر هیچ نگو. و دیگر هیچ نگو، نیک ببین، گوش بکن. وی بگفت دخت شب عاطفه ها، عاقبت خواهی دید، عاقبت خواهی رفت به گلستان وفا. پس بنوش آن قدح آب حیات که در این مجلس انس همگی مسکینی. و نداریم کس شحنه کش عهد شکن، همگان مسکینی، همگان مسکینی.